دوستان سلام. چند وقت پیش من توی اینستاگرام یک استوری از تحچینی که داشتم توی خونه برای بچه‌ها درست می‌کردم گذاشتم. بعد از اون جعبه دایرکتام پر شد از مسیجایی که شما چطور تحچینی تو با گوشت خام درست می‌کنی و حتما طرز تهیه این رو به ما یاد بده. امروز این بلاگ در مورد این تحچین خیلی خوشمزه و منحصر به فرده. من پریوا رجبی هستم. به آشپزخونه من خوش اومدید. برای آماده کردن زعفران من اول حدود نصف قاشق چای خوری زعفرون رو داخل یک کاسه میریزم. زعفرونم بچه‌ها قبلا با کمی پودر شکر من آسیاب کردم و بعد 2 تا قالب یخ میندازم روش تا بهش یه شوکی وارد بشه و چند تا قطره هم آب جوش میریزم روش. و بعد در آخر اون رو یه دونه قوری که توش آب جوش هست میزنم تا عطر رو رنگش در بیاد. من برای تحچینم که برای 6 تا 8 نفر در نظر گرفتم از 4 تا تکه سینه مرغ استفاده کردم که بعد سینه های مرغم رو به تیکه های کوچیک یک اندازه بریدم. مرغم بسیار تازه است و اصلاً بو نمیده. مرغم و تیکه هاشو داخل کاسه میریزم و بعد 1.5 قاشق چایخوری پودر پیاز بهش اضافه میکنم، 1 قاشق چایخوری نمک، 1/4 قاشق چایخوری پودر هل، 2 قاشق غذاخوری روغن مایع. از کره آب شده هم میتونین استفاده کنین. و حدود 2 قاشق غذاخوری هم زعفرون آب شده دارم که به مرغم اضافه میکنم و بعد مواد رو کاملا به هم دیگه ماساژ میدم تا مرغ من مزه دار بشه. وقتی که مواد رو خوب با مرغ ماساژ دادم اون رو برای نیم ساعت داخل یخچال میذارم تا عطر ادویه ها به خورد مرغ بره. برای تهیه مواد تحچینم من بچه‌ها از خامه ترش استفاده میکنم. حدود نصف لیوان خامه ترش دارم. از ماست کیسه‌ای ترش هم میتونین استفاده بکنین. هیچ فرقی با هم دیگه ندارن. 1/8 قاشق چایخوری پودر هل، 1 قاشق چایخوری گلاب، 3 تا زرده و 1 دونه سفیده و 3 قاشق غذاخوری کره آب شده رو به خامه ترشم اضافه میکنم و بعد آب 1 دونه لیمو رو هم میچکنم توش و بهش نمک میزنم. و بعد موادم رو با هم زن میزنم در آخر 1 قاشق غذاخوری زعفرون دم کرده رو هم بهش اضافه میکنم و کنار میذارم. من 4 تا لیوان برنج رو آبکش کردم و بعد حدود 2/3 از برنجم رو میریزم توی 1 دونه کاسه. من برنج تحچین رو کمی خشکتر آبکش میکنم چون مواد تحچین رطوبت داره و اگر برنج رو خشک بر ندارم اون رطوبت باعث میشه که برنج من شفته بشه. برای دم کردن برنج 2 قاشق غذاخوری کره رو کف قابلمه نشست میندازم و حرارت رو روشن میکنم تا کره آب بشه. یک لایه برنج میریزم کف قابلمه
و کامل روش رو صاف میکنم. من از قابلمه نشاسب استفاده کردم و به شما هم توصیه میکنم که حتما از قابلمه نشاسب استفاده کنید. هم تهدیگ بهتری به شما میده و همین که نمیچسبه. با خیال راحت میتونین باهاش کار کنید. بعد از اینکه روی برنجم رو صاف کردم، تکه های مرغ بدون استخون و مزه‌دار شده رو به ترتیب روی لایه اول میچینم. برای تهیه تهچین مرغ من از گوشت خیلی تازه اما خام استفاده میکنم. چون مدت زمان پخت تکه های متوسط و بدون استخوان مرغ حدوداً 15 دقیقه و ماکسیموم 20 دقیقه است. زمانی که ما مرغ رو کامل میپزیم و اون رو لای برنج دمش میکنیم، تکه های مرغ از حد کافی بیشتر پخته میشن و گوشت مرغ اگر از حد کافی بیشتر پخته بشه، آب داخل بافتش رو از دست میده و کاملا خشک میشه. و حالا یه لایه دیگه برنج میریزم و سطحش رو کامل صاف میکنم. بعد روی قابلمه‌مو یه دستمال میذارم و دمش میکنم. و بعد از حدود 10 دقیقه که بخار برنجم بلند شد، زیرش رو کم میکنم و برای 1 ساعت و ربع دمش میکنم تا برنج من تهدیگ ببنده. در این فاصله که برنج من دم میکشه، من مواد زرشکم رو آماده میکنم. زرشکم رو روی حرارت ملایم داخل 1 کم روغن سرخش میکنم و بعد 1 قاشق غذاخوری شکر بهش میزنم و زعفرونش رو هم بهش اضافه میکنم. و بعد باقی مانده برنج سفید رو که جدا دم کردم رو داخل تابه میریزم تا زعفرونی بشه. در آخر هم 50 گرم خلال بادام و 50 گرم خلال پسته و 1 قاشق غذاخوری گلاب رو بهش اضافه میکنم و بعد کنار میذارم. بعد از اینکه برنج من آماده شد، به مدت 10 دقیقه درش رو باز میذارم تا استراحت کنه و تهچین خودش رو بگیره. بعد اون رو داخل دیس سرو برمیگردونم و دورش رو با برنج زعفرانی تزیین میکنم و سر میز میبرم. این تهچین رو حتما درست کنین و عکسش رو برای من بفرستین. یادتون نره که نظرات مثبت و سازنده خودتون رو حتما با من در میون بگذارین. روزگار بر شما خوش.